ما میخوایم توره یه چیزی کنیم. ما میخوایم کنیم وصل کنیم با گوشی کامپیوتر با این چیجور من شاد میکنم یاد بگیرید چجوری از مدرسه خوب بگی اون چیه تو مدرسه میگی اون اول میگی من میگی بله به حرف بزن میگه من لیدردی میشه آره تو لیدردیه این نیست هست امروز ما میخوایم لفظ کنیم چیزی یاد بگیریم بکنیم چیزی دست بگیریم تو دیگه بازی بگی بیای تیک تاک نه بیا کنیم plugin. Now then you get. What? You make a booty and you get چه بگی؟ اینه inference کنیم میشه گفته اوکی اوکی now دیگه سکت هست 0 1 2 3 4 5 6 7 in a complete, not complete quick. Oh, 6. Alright. خب باید چیزو بزنی. آره. اوکی. خب باید 7 سبون زد درسته 7 آپتین تو اول 7 رو بزن 7 now in plugin اوکی مطلبیتیکمون تمام شد دیگه میتونیم گیم شروعتون کنیم اول مطلبیتیک رفتیم تو همه اینا تمام شد رفتیم توی next level because time ندارم خواهم اینو کنیم هیچی چای ندارم بعد 4 oh 5 میشه 5 بعد 5 میشه 6 نه این اشتباهیه ساکن فقط اینو رو پاک کنم 5 این این 6 7 نه اینجا نه نه این حربه این کنسول 6 رو میذاریم اینجا تو این یه لیتل باکس میزنیم 7 اینجوریه اوکی او همه رو تموم کردم توی لفت تموم شد نه رفتیم توی یه نکس لول دیگه شاید کنید چی دیگه امروز کنیم اوکی رفتم یه نکس لول اون کار کردم میشه 2 اوکی بعد 5 6 او 6 سمی هم بخوادیم 6 7 بچه ها 8 نه 8 بکنم 7 6 7 8 9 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  7  6  7 6 6  7 6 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
نه 1 2 3 4 5 6 7 8 8 چه 8 اینه نه این نیست نمیشه اون 7 اون یکی از بود این یکی باکسه میشه 8 دیگه این last one دیگه این یکی رفته میشه اولش نه 1 and دیگه 7 اول 1 1 دیگه 7 میشه 7 نه چی با میشه 18 اول 1 دیگه 8 19 اول 9 اول 1 دیگه 9 همه کرونا 19 شد دیگه تموم شد نه الان میریم توی next okay 9 that one 10 اول 1 دیگه بعد 0 اینجا میشه 10 now 10 11 چطوری بود؟ چی؟ میشه دو تا وان فقط در خونمون وانه بگیر وان دیگه دوباره وان now 11 12 okay. اول وان دیگه بعد 12 دیگه میشه 2 correct next level دیگه رفته تو next level دیگه میشه این گیم شد میکنی باشه؟ دیگه بیا گیم شد میکنی نه اونا گیم ها فرستادی به شرط نداره تو گیم شد میکنم دیگه اوکی فقط اینو خواه این ساتیسفای کار اینجوری شویش زیرا میاد شوی یواش نه بکن لیزر گفته که تاینی ببر بوده چای دیگه و یکی دیگه بازی کن توم چی؟ توم این یکی ها کجا نه این باید هم باید؟ آره خیلی بگویم یه آره بگو بزن گوزو بزن که اینو بزن اینو بزن اینو بزن نه اینو بزن بزنش نه بزن بزنش نه حافظ کرد ما میخوایم تو شب یه فیلم دیگه کنیم یه چیزی دیگه یه دایناسور اینجا عوض که باید رو چرا ما بریم چند عکس بگیم